درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سیکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال داستان یک شب قسمت 34 ترکیه هستش. لطفاً برای مطالعه شدن از ویدیوهای جدید حتما کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. آفت عذاب وجدان میگیره و میره توی اتاق جانفضا و پیکنیک رو خاموش میکنه و درا رو باز میکنه و جانفضا رو میبره توی بالکن. ماهر و کورشاد و مادر بزرگ هم همزمان میرسن و آفت از اون بالا صدا میکنه که بیاین کمک کنین. کورشاد و ماهر میرن بالا و جانفضا به هوش میاد. مادر بزرگ از آفت تشکر میکنه که جون نوش رو نجات داده. آدمای آشپزخونه دوباره فلش رو میبینن و مسعوده میگه آصف خان نمیتونه همچین چیزی داشته باشه. اینو ببر بذار برای آقا ماهر. فلک فلش رو میبره میذاره روی میز کنار رخت خوابشون. جانفضا رو بردن بیمارستان و اونجا کورشاد متوجه میشه که جانفضا حامله است و صدای قلب بچه رو با هم گوش میدن. فرمان و افسانه از مراسم عقدشون برمیگردن و وقتی که فرمان فاطمه رو توی حیاط میبینه میگه همسرتو از دست دادی، بهت تسلیت میگم، ولی باز اومدی اینجا موندگار بشی و از مادرم با تهدید پول بچاپی؟ تو چه زن پررویی هستی؟ فاطمه میگه با من درست صحبت کن، من مادرتم. فرمان میگه من مادری مثل تو ندارم، زود باش برو. بعد از سالها میای مادرم رو تیغ میزنی و تهدید میکنی؟ برو هر جا میخوای گریه کنی گریه کن. بعدم به آصف میگه آقا آصف شنیدی دیگه، همه چیز آشکاره، من پسر این زنی هستم که رفت. میخوای منو از این خونه بیرون کن، هر کاری میکنی راضیم. آصف خان میگه وقتی که داشتم اون ارث رو بهت میدادم میدونستم که پسرم نیستی. وقتی داشتین صحبت میکردین همه چیز رو شنیدم. شنیدن این چیزا حسی که نسبت بهت دارم رو تغییر نداد. خار تو دستت بره دل من به درد میاد. ماهر توی بیمارستان به کورشاد میگه ببین کسایی که باید ازشون محافظت کنم دارن بیشتر میشن. باید اوزان رو پیدا کنم، متوجه هستی که. بعدم جانفضا رو ترخیص میکنن. اوزان به دختری زنگ میزنه و گوشی دست گلزار و گلزار گوشی رو میذاره زیر بالشت الیز. ماهر و جانفضا میان خونه و از آفت تشکر میکنن و وقتی که فرمان و افسانه رو توی لباس عروس و داماد میبینن یاد زمانی میافتن که خودشون تنهایی رفته بودن عقد کردن. آصف یادش میاد که رفته بوده پیش پاشا و اون بهش گفته بوده ما کسی رو نفرستادیم که نوار کاست رو از خونت برداره. تو چرا اون فیلم رو از بین نبردی؟ کی تماشا کرده؟ هر کسی که تماشا کرده باید پیداش کنی و بکشیش. آصف 1 ماه وقت گرفته که اون فیلم رو پیدا کنه و جلوی ماهر رو هم بگیره. ماهر میاد اتاق آصف و راجع به تماسای آصف با جنید لقمان ازش سوال میکنه و اینکه آصف گفته بوده که مشتریمه و چه جور مشتری هست. آصف میگه این هم همون آدمایی هستن که تهدید میکردن. اومدن اینجا تهدید کردن. حتی زنت هم اونا دزدیدن. بهت نگفتم چون که ترسیدم تو رو مثل بابات از دست بدم. آفت میاد اتاق جانفضا و میخواد راجع به سوده باهاش صحبت کنه که چجوری شد که سوده خودش پرت شد توی آب. از جانفضا میخواد که به ماهر چیزی نگه و جانفضا میگه اگر شما نگین من مجبور میشم که بگم. کورشاد و مادر بزرگ دارن با هم برمیگردن که اوزان جلوی ماشینشون رو میگیره و میگه بابا پیاده شو. وقتی که کورشاد پیاده میشه به روش اسلحه میکشه و میگه اون شب بهت گفتم که اگر منو نکشی پشیمون میشی. منو فروختی به ماهر، چرا این کارو کردی؟ کورشاد میگه چون انقدر بهش بدهی دارم که نمیتونم جبران کنم. اوزان میگه پس بدهی تو به من چی؟ بی پدر بزرگ شدم. میدونی که من چیا کشیدم؟ کورشاد میگه باشه اگر میخوای اینجوری ازم تاوان بگیری بگیر، شلیک کن. تو وجودت هرچی غم و خشم هست همش رو خالی کن. اوزان پشیمون میشه و میره سوار ماشینش میشه و مادر بزرگ و کورشاد هم همدیگر رو بغل میکنن. آفت میره پیش شوهرش که ازش عذرخواهی کنه و آصف میگه هم ازت عصبانیم هم دلخورم ولی اتفاقیه که افتاده. تو این 3 سال طلاقت بدم؟ وقتی شنیدم خیلی داغون شدم ولی بعدش خیلی فکر کردم. فرمان یه پسر سر به حواس که نمیتونه هیچ کاری رو درست انجام بده. ولی تمام تاوانهای این خانواده رو اون پس داده. تو سن کم زنش دادیم و سوده رو دوست نداشت و باهاش زندگی کرد. آفت میخواد جریان سوده رو به شوهرش بگه که آصف میگه دیگه هیچی به من نگو. نمیخوام یه چیز دیگه بشنوم.
صبح ماهر به جانفضا میگه من میخوام برای خودمون یه کاری بکنم. عقد ما اونطوری که باید باشه نبود. فردا همینجا دوباره عقد میکنیم. الیز به کورشاد میگه تو میخوای بابام رو بکشی؟ اون شب دیدم اسلحه کشیدی روش. کورشاد میگه نه اون شب آخه تاریک بود داشتم باهاش شوخی میکردم. الیز میگه من بدون اون نمیتونم زندگی کنم. اون خیلی آدم خوبیه. برام لباس میخره، باهام بازی میکنه، بغلم میکنه. دلم براش خیلی تنگ شده. کورشاد به بچه دلداری میده که گریه نکن و من نمیذارم بلایی سر بابات بیاد. نترس. بهت قول میدم که ازش محافظت میکنم. ساره به صالح زنگ میزنه و ازش میخواد که برای آخرین بار همدیگر رو ببینن. کورشاد برای مادرش درد دل میکنه که من باید بین فرزندام چیکار کنم. مادر بزرگ میگه یه راه درست پیدا کن. جانفضا نصف شب از خواب بیدار میشه و دستش میخوره فلش میفته زیر میز و بعدم ماهر رو صدا میکنه و میگه من هوس باقلوا کردم. ساعت 4 صبح با همدیگه میرن باقلوا فروشی. صبح وقتی که جانفضا از خواب بیدار میشه آفت رو بالا سرش میبینه و خیلی میترسه. آفت میگه برای این اومدم ببینم به ماهر که چیزی نگفتی. خواهش میکنم چند روز دیگه به هم اجازه بده بعدم من بهش میگم. ماهر با یه باکس لباس عروس میاد توی پذیرایی و جانفضا بستر رو باز میکنه و جریان این که میخوان دوباره ازدواج کنن و عروسی بگیرن رو عنوان میکنن. قرار میشه که جانفضا رو ببره بذاره خونه باباش که فردا به عنوان عروس برن دنبالش. کلیمجیام فردا به امارت بیان برای عروسی. کورشاد میره خونه هاندان و بهش میگه دیروز اوزان روم اسلحه کشیده بود. هاندان میگه تو ما رو ول کردی دست اون راشد روانی میدونی بچم از دست اون چیا کشید؟ کورشاد میگه من اومدم اینجا که کمکتون کنم. طی چند روز شما رو فراری میدم میرین خارج از کشور. تو، ساره، الیز، اوزان. با اوزان صحبت کن و پیشنهادم رو بهش بگو سر عقل بیاد. بعدم تصمیمت رو بهم بگو. ولی قبلش ساره باید اسمش رو از توی شناسنامه‌ام بیاره بیرون. اوزان به دخترش زنگ زد و الیز بهش میگه هرچی دنبال گوشیم گشتم پیدا نکردم. تازه پیداش کردم و سریع جواب دادم بابا. اوزان میگه باشه بابا جون. تلفن رو یه جای خوب قایم کن و سریع میخواد گفتگو رو تموم کنه و از اداره پلیس هم دارن ردیابی میکنن. جانفضا میاد خونه مادر بزرگش و جریان این که شب میخواد اونجا بمونه و فردا میخوان عروسی بگیرن و امارت رو ماهر به نامش کرده و فردا همه خانوادش میتونن به عروسیش بیان رو مطرح میکنه. از اداره پلیس به ماهر زنگ میزنن و میگن که اوزان داشت با دخترش صحبت میکرد و تا شنید که گوشی دخترش گم شده بوده فوراً صحبتش رو تموم کرد. ساره و صالح با هم قرار گذاشتن و ساره طلاها رو آورده و میگه من کلاهبردار نیستم. برای اینکه باهات آشتی کنم یا گولت بزنم نگفتم بیای اینجا. فقط نمیخوام اینطوری منو به یاد بیاری و فکر کنی که آدم بدی هستم. صالح میگه میدونم که تو آدم بدی نیستی. کاشکی که مادرتو پیدا نمی‌کردیم و تو همون ساره قبلی باقی میموندی. ساره میگه کاشکی. جای دیگه‌ای برای رفتن ندارم. منم دنبال مادرم آواره میشم. اوزان تحت تعقیبه. ما هم توی یه خونه کوچیک هستیم. صالح میپرسه که اوزان با مادر تماس گرفته و ساره هم میگه نه. موقع رفتن صالح 2 تا علنگو به ساره میده و میگه لطفا اینو ازم قبول کن. ساره بغض میکنه و پیش خودش میگه من چه کسی رو از دست دادم. آفت داره ناراحتی میکنه که اینا چرا میخوان دوباره عروسی بگیرن و دختره قاتل روی سرمون سوار شده. فرمانم تمام کارایی که مادرش کرده بوده رو دونه دونه عنوان میکنه. اینکه مادرش جانفضا رو از پشت بوم انداخته پایین و پدرش یه کاری کرده که سلیم علامه جای جانفضا و ثریا رو همون اوایل پیدا کنن و ثریا رو با آمبولانس از دنیزلی دزدیدن و آفت سر عقد اول جانفضا و ماهر کورشاد و فرستاده که نتونن عقد کنن و اینکه جانفضا و مادر بزرگش رو میخواسته به جزایر یونان تبعید کنه. ثریا عصبانی میشه و میگه آفت خانم اگر فردا کوچکترین کاری برای اینکه مراسم عقد رو خراب کنی انجام بدین قسم میخورم که بدجور ازتون حساب پس میگیرم. صالح پولا و طلاهای ساره رو با خودش آورده امارت و با ماهر داره درد دل میکنه. ماهرم جریان عقد فرداشون رو عنوان میکنه و به شوخی یه دونه از علنگوهای طلا رو بر میداره. اوزان با لباس دلیوری پیتزا میاد خونه هاندان و توی بسته پیتزا براشون پول آورده.
هاندان جریان پیشنهاد کورشاد رو بهش میگه و اوزان میگه من به بابام یه سر سوزنی هم اعتماد ندارم. تو هم بهش اعتماد نکن. هاندان میگه من میشناسمش. این دفعه پشیمونی رو توی چشماش دیدم. پیشنهادش واقعی بود. تو گیر کردی. قبول کن که دخترها رو برداریم و از اینجا بریم. اوزان به مادرش گوشی میده و میگه با اون با همدیگه در تماس باشیم. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. جانفزا خونه مادر بزرگش مونده و ماهر بهش زنگ میزنه و هر دوشون ابراز دلتنگی میکنن. صبح کورشاد ساز و دهل خبر کرده و جانفزا لباس عروسش رو میپوشه و آماده میشه و ماهرم همینطور. بعدم ماهر و ثریا و فرمان و افسانه میرن خونه کورشاد دنبال جانفزا. ماهر میگه کورشاد اومدم از دخترت خواستگاری کنم، بهم میدی؟ کورشاد میگه دخترم رو به تو میسپارم ماهر، شک ندارم که بهتر از من ازش مراقبت میکنی. همگی با هم میرن و وارد عمارت میشن. عاقد عقل رو جاری میکنه و جانفزا دستگل رو پرت میکنه و صالح دستگل رو میگیره. اوزان از تلفن یه نفر به مادرش زنگ میزنه و میگه به بابام بگو پیشنهادش رو قبول میکنم. بعد از مراسم عقد کورشاد ست جواهر مادر جانفزا رو بهش هدیه میده و میگه به خاطر بلاهایی که تا به امروز سرت آوردم منو ببخش دخترم. ماهر هم برای همه هدایای عروسی تدارک دیده و وقتی که باز میکنن ماهر میگه خانواده عزیزم قراره که ما بچه دار بشیم. ثریا خیلی خوشحال میشه و ذوق میکنه و آفت خیلی جا میخوره و ناراحت میشه. فاطمه میاد جلوی در عمارت ولی نگهبانا راهش نمیدن و میگن آفت خانم دستور داده که شما نیاین تو. فاطمه هم برمیگرده و میگه به آفت نشون میدم. هاندان به کورشاد زنگ میزنه و جریان این که اوزان پیشنهادش رو قبول کرده رو میگه. ماهرم حواسش به کورشاد هست ولی کورشاد چیزی به ماهر نمیگه. ساره به مادرش میگه تو از من پرسیدی که میخوام بیام یا نه؟ هاندان میگه میخوای نیای میخوای چیکار کنی؟ با ما میای و راه دیگه ای نداره. فاطمه که از دست آفت عصبانی شده فیلم افتادن سوده توی دریا رو برای ماهر میفرسته. جانفزا به ثریا میگه صدای قلب بچه‌مون رو گوش دادیم و ثریا میگه ما هم میخوایم گوش بدیم. ماهر همه رو صدا میکنه که صدای قلب بچه رو براشون بذاره که یک دفعه فیلم باز میشه و همه اتفاقی که برای سوده افتاده رو میبینن. فرمان خیلی جا میخوره و آفت هم حالش خراب میشه. شب ماهر و جانفزا راجع به اتفاقاتی که برای سوده افتاده صحبت میکنن و ماهر میگه همه چی خراب شد. یه جایی رو رزرو کرده بودم که با هم بریم و یه هتل خیلی گرونی بود. جانفزا میگه ماهر ما این روزا خیلی داریم پول خرج میکنیم. این پولا از کجا میاد؟ ماهر میگه پدر بزرگم برای من سهم بابامو کنار گذاشته بود. اونو داریم خرج میکنیم. جانفزا یاد حرفای پدر ماهر میفته که گفته بود پول تو نباید از گلوی پسر من پایین بره و چون پدرش بهش گفته بود اگر به ماهر بگی ممکنه کشته بشه چیزی نمیگه. پاشا دوباره زنگ میزنه به آصف و تهدیدش میکنه که اگر اون فیلمو کسی ببینه و ما بدبخت بشیم خونت رو روی سرت خراب میکنیم. صبح آفت خیلی ناراحته و گریه میکنه و میگه اگر توی کلانتری به حرفم گوش ندن من چیکار کنم؟ فرمان دلداریش میده و میگه بیشتر از تو من مقصرم. همش تقصیر منه. جانفزا میخواد جریان پدر بزرگ ماهر رو بهش بگه و میگه بریم خونمون. اونجا یه چیزی هست که باید ببینی. همون لحظه فرمان میاد داخل اتاقشون و میخواد بساطت مادرش رو بکنه که ماهر اونو تحویل اداره پلیس نده. ولی ماهر میگه من کمیسر دولت هستم. اگر بخوام اینو نادیده بگیرم به زندگیم خیانت کردم. به جانفزا هم میگه تو نگران چیزی نباش. بعد از اینکه مادر بزرگمو بردم میریم خونمون و با هم دیگه صحبت میکنیم. فلک برای جانفزا قرابی و چای میبره و جریان فلش رو تعریف میکنه و زیر تخت رو نگاه میکنه و فلش رو پیدا میکنه و میده به جانفزا. آفت موقع رفتن داره گریه میکنه و میگه من اگر برم زندان میمیرم. فرمان از ماهر میخواد که اون فیلمو پاک کنه و نادیده بگیره. ماهر میگه مگه من فقط این فیلم رو دارم. فاطمه عین بمب ساعتی داره میچرخه. از کلانتری به ماهر زنگ میزنن و میگن اوزان با دخترش طولانی صحبت کرد و جاشو پیدا کردیم. ماهر به فرمان و مادر بزرگش میگه شما برین کلانتری، صالح در جریان هست.
جانفزا فلش رو میبره تو اتاق آصف خان و میزنه به لپتاپ. وقتی داره فیلم پدر ماهر رو نگاه میکنه، آصف خان از لای در متوجه میشه و میبینه. کورشاد الیزو سوار ماشین میکنه و با خودش میبره. هاندان به گوشی ساره زنگ میزنه و میبینه که تلفنش رو جواب نمیده. ساره میره کلانتری دنبال ماهر میگرده و میبینه که نیست و میگه به صالح بگین که کار فوری باهاش دارم، من نامزدشم. آصف خان به جانفزا میگه ماهر گفته که با من بیای بریم یه جایی. ثریا از توی حیاط میبینتشون رو صداشون میکنه ولی اونا صداش رو نمیشنون. آفت داره اظهاریه میده که میان صالح رو صدا میکنن و میگن نامزدتون اومده. ساره به صالح میگه که کورشاد میخواد مامانم و اوزان رو 1 ساعت بعد فراری بده. صالح به ماهر زنگ میزنه و ماهر با ساره صحبت میکنه و بعدم به صالح میگه من الان یه لوکیشنی رو پیدا کردم. دارم میرم اونجا. تو هم به لوکیشنی که ساره میده برو، همزمان عملیات انجام میدیم. کورشاد و آندان دارن با هم دعوا میکنن و کورشاد میگه چرا تنها اومدی؟ چرا ساره رو نیاوردی؟ که اوزان به گوشی کورشاد زنگ میزنه و به کورشاد میگه فکر کردی که باور میکنم میخوای ما رو نجات بدی؟ تو بازم داری به ما نارو میزنی. امروز تاوان نارویی که بهم زدی رو پس میدی. هم من ته خطم هم ماهر. جانفزا میگه این که راه کلانتری نیست. مگه ماهر منتظرمون نیست؟ کجا داریم میریم؟ من دارم میترسم. آصف خان میگه نه، میریم یکم صحبت کنیم. ساکت شو جانفزا. کورشاد رفته دنبال اوزان و هاندان و الیز تنها موندن که تیم صالح میریزن اونجا. تیم ماهر اومدن به محلی که اوزان بود. ثریا داره تلاش میکنه به ماهر خبر بده که آصف خان و جانفزا رفتن بیرون. ماهر و تیمش اوزانو در حالی که روی صندلی نشسته و به موزیک گوش میده پیدا میکنن. اوزان میگه خوش اومدی ماهر. فکر کردی که نمیدونم میخواستی دستگیرم کنی؟ خودم مخصوصا با دخترم زیاد صحبت کردم. انقدر ناامید شدم که دیگه اهدافی که داشتم مفهومشون رو از دست دادن. ماهر دستور دستگیریشو میده و اوزان میگه صبر کن. تا حالا شده از نزدیکانت از پشت خنجر بخوری؟ یه چیزی میخوام نشونت بدم. فیلم پدر ماهر رو براش میذاره. ماهر تیمش رو بیرون میکنه و با بغض و گریه تمام فیلم رو تماشا میکنه. وقتی تموم میشه اوزان اسلحه میذاره روی سر ماهر و بهش میگه خواستم قبل از مرگت اینو ببینی. آدم وقتی باباشو میبینه حال عجیبی بهش دست میده. تو مهره مار داری؟ چرا بابای تنی من تو رو به من ترجیح میده؟ دیگه تموم شد. ماهر جانفزا خیلی ناراحت میشه. وقتی میخواد شلیک کنه از پشت تیر میخوره به بازوش و در واقع کورشاد شلیک کرده. بعدم به ماهر میگه من بابای تو رو کشتم ولی نمیتونستم بذارم که پسرم تو رو بکشه. اوزان به پدرش میگه خدا لعنتت کنه و شروع میکنه به گریه کردن. تیم ماهر میریزن داخل و اوزانو میگیرن و ماهرم حرفای پدر بزرگش و جانفزا و همه چیز یادش میاد و شروع میکنه به داد زدن. آصف خان ماشینو میزنه کنار و به جانفزا میگه از اولم جایی که نباید اومدی. چیزایی رو که نباید میشنیدی شنیدی. جریان فیلمم که به ماهر نمیگی. بهش میگی؟ جانفزا میگه بهش میگم. آصف دوباره شروع میکنه به حرکت. ماهر به مادرش زنگ میزنه و متوجه میشه که جانفزا با پدر بزرگش رفتن بیرون و وقتی به تلفن‌های جفتشون زنگ میزنه نمیتونه تماس برقرار کنه و پیش خودش میگه جانفزا مبادا با پدر بزرگم رو در رو شده باشی. مأمور کلانتری میاد به آفت میگه باید با ما بیایم بریم دادسرا. آفت حالش به هم میخوره و قش میکنه. عاطف جانفزا رو میبره لبه پرتگاه کنار دریا و بهش میگه حق با آفت بود. تو با خودت نفرین آوردی. خودم رو لعنت کردم که ازتون حمایت کردم. توی هر چیزی که بهت مربوط نبود دخالت کردی. چرا این کارو کردی دخترم؟ جانفزا میگه شما با کشتن پسر خودتون زندگی خودتون رو تباه کردین. بابام رو هم آلت جنایت خودتون کردین. قاتل اصلی شمایی. آصف اسلحه میکشه و میگه نباید اون فیلم رو تماشا میکردی. جانفزا میگه اگر منو بکشین ماهر رو از دست میدین. آصف میگه اتفاقا اگر تو زنده بمونی همه چیزم رو از دست میدم. جانفزا میگه من باردارم. نتیجه شما رو حاملم. چطور میتونی اینقدر هیولا باشی؟ آصف میگه بپر وگرنه بهت شلیک میکنم. جانفزا یاد داستانی که مادر بزرگش براش گفته بود میفته و میگه من بچم رو نمیکشم. بهمون شلیک کنین.
ماهر از پشت شلیک میکنه به بازوی پدر بزرگش و میاد جلو به پدر بزرگش میگه تو چی کار کردی؟ آصف میگه راه دیگه ای نداشتم. خیلی تلاش کردم. قسم میخورم که اگر بابات آدما رو پیدا میکرد همه چی تموم میشد. ماهر میگه من تو رو خیلی دوست داشتم. تو رو جایی بابام گذاشتم. آصف طلب بخشش میکنه و میفته روی زمین. جانفزا و ماهر همدیگر رو بغل میکنن و ماهر شروع میکنه به نوازش موهای جانفزا. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتون هم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.